Hello and welcome back to the series on Jesus. سلام. به این مجموعمون که درباره عیسی مسیح و زندگیش هست خوش اومدید. If you remember, the last 2 weeks we've seen Jesus come back from Judea into Galilee. توی هفته‌های گذشته اگر دیده باشین با هم خوندیم که عیسی مسیح از یهودیه به سمت جلیل برگشته بود. So we read in John chapters 3 and 4 about how he was there in Judea baptizing. توی یوحنا باب‌های 3 و 4 در مورد این خوندیم که وقتی عیسی توی یهودیه بود چه کارهایی میکرد، تعمید میداد. Him and his disciples were preaching and baptizing there. در اصل با شاگرداش بود و بشارت میداد و شاگردهاش تعمید میدادن. And then they had to start traveling back up to Galilee. و بعد میبایست از سمت یهودیه برگردن دوباره به سمت جلیل. In John chapter 4, we saw that they stopped on the way and they preached in Samaria and made many converts. توی یوحنا باب 4 خوندیم که در مسیر رفتن از سمت یهودیه به جلیل در وسط راه یعنی سامره موندن و اونجا هم بشارت دادن. And at the end of chapter 4, he got back and did a second miracle in Galilee and healed a man's son. و بعد در انتهای اون باب عیسی برمیگرده به جلیل و دومین معجزش رو که شفای یک پسر درباری بود رو انجام میده. And in the last video we saw in the Gospel of Luke how when he got back to Galilee, he went to his hometown of Nazareth. و توی ویدئوی هفته گذشته ما هم خونده بودیم که وقتی برمیگرده به جلیل میره به شهر محل سکونت خودش در لوقا خونده بودیم. And in Nazareth he was rejected by them and they didn't really believe in him, so he left. به شهر خودش که همون ناصره بود برمیگرده، مردم های اون شهر ایمان نمیارن بهش، ردش میکنن، واسه همین عیسی ناصره رو هم ترک میکنه. Now, just before we get on to the main focus of this week's video, قبل از اینکه بخوایم موضوع اصلی ویدئو این هفتهمون رو شروع کنیم، we'll show you something interesting. اول یه چیز جالب بهتون نشون میدیم. Come to Matthew chapter 4. بیایم بریم به متی باب 4 صفحه 1255. And we're just going to read 2 verses in Matthew chapter 4. 2 آیه رو فقط میخوایم از متی باب 4 بخونیم. And then tell you something interesting. که بعد براتون یه چیز جالب توضیح میدیم. So verses 12 and 13 of Matthew chapter 4. آیات 12 و 13 باب 4 متی رو میخونیم. چون عیسی شنید که یحیی گرفتار شده است به جلیل بازگشت. سپس ناصره را ترک کرده به کفرناهوم رفت و در آنجا اقامت گزید. کفرناهوم در کنار دریاچه جلیل و در نواحی زبولون و نفتالی واقع بود. We just read 2 verses there. فقط 2 آیه رو خوندیم الان. And in those 2 verses, we've seen pretty much the time period that our last 3 videos covered. توی همین 2 آیه‌ای که خوندیم یک بازه زمانی طولانی رو که ما تو 3 ویدئوی آخر در موردش خونده بودیم رو پوشش میده این 2 آیه. Remember, Jesus was baptizing with his disciples and near John the Baptist in Judea. یادتون باشه عیسی توسط یحیی تعمید دهنده که نزدیک یهودیه بود تعمید میگیره. Then comes to Galilee, goes to Nazareth. بعد میره به جلیل، بعدش میره به ناصره. All of that is just put in 2 verses in Matthew. همه این چیزهایی که تو ویدئوهای آخر خونده بودیم فقط توی 2 آیه از متی توضیح داده شده. In fact, if you look at verse 11, that's the end of that record we looked at a long time ago when he was being tempted in the wilderness. اگر آیه 11 رو نگاه کنیم می‌بینیم که این داستان رو چندین هفته گذشته در موردش خونده بودیم که دیگه آخر وسوسه‌های عیسی توی بیابان بود. Think of all the videos and events that have happened between the temptations and where we are now. نگاه کنید ببینید که از وسوسه‌های عیسی تا الان ما چند تا ویدئو با هم داشتیم و چند تا موضوع، چند تا وقایع رو با هم بررسی کردیم. And Matthew doesn't write about them at all. که متی در مورد اون وقایع اصلا چیزی ننوشته بود. There is nothing wrong with this. این قضیه هیچ مشکلی نداره که این موضوع نوشته نشده اینجا. Some people who criticize the Bible say, look, these gospel records, they don't match up. بعضیا که معمولا از انجیلا انتقاد میکنن میگن که نگاه کنید این انجیلایی که نوشته شده با هم مطابقت ندارن. They're not trying to all tell exactly the same thing. اناجیل هدفشون این نیست که تمامی وقایع رو دقیقاً مثل هم بر ما توضیح بدن.
There are 4 different writers and God causes them to record events in 4 different ways. 4 تا نویسنده برای 4 انجیل وجود داره و خدا این 4 نویسنده رو هدایت میکنه تا چیزهای متفاوت رو برای خواننده های متفاوت بنویسن. Because each gospel has its own theme. چون هر کدوم از انجیل ها یک موضوع و تم خاص خودش رو داره. There are certain events and details about the Lord Jesus that each gospel wants to emphasize. وقایع خاصی وجود داره در مورد عیسی مسیح که هر کدوم از این انجیل ها در مورد یک بخشی از اون تاکید میکنن و توضیح میدن. And it's when we put them all together we can see everything that happened to Jesus. و بعد وقتی که همه اینها رو با هم جمع میبندیم و با هم میخونیم اون موقع است که میتونیم تمامی مسائل مربوط به عیسی و زندگیش رو یاد بگیریم. And so we see in these verses that after Nazareth, when he was rejected, he went and lived in Capernaum. توی این ویدئو و توی این قسمتی که الان با هم خوندیم میبینیم که وقتی که توی ناصره بود و مردم ناصره ردش کردن و قبولش نکردن از اونجا میاد بیرون و میره به سمت کفرناهم و اونجا زندگی میکنه. And from this point on he's going to be in Galilee quite a lot for a long time. و از این به بعد قراره یک مدت طولانی رو در کفرناهم که در جلیل هست سکونت داشته باشه. And most of his preaching is going to be focused on this area. و قراره کلی از بشارت‌های عیسی در حول و حوش این محدوده صورت بگیره. And let's then read verses 14 to 17. بیاین حالا آیات 14 تا 17 باب 4 متی رو بخونیم. این واقع شد تا کلام اشعیای نبی به حقیقت پیوندد که گفته بود دیار زبولون و نفتالی، راه دریا، فراسوی اردن، جلیل ملت‌ها، مردمی که در تاریکی به سر میبرند، نوری عظیم دیدند و بر آنان که در دیار سایه مرگ ساکن بودند، روشنایی درخشید. از آن زمان عیسی به موعظه این پیام آغاز کرد که توبه کنید زیرا پادشاهی آسمان نزدیک شده است. So Matthew tells us that in preaching around here, Jesus was fulfilling this passage from Isaiah. پس توی انجیل متی این موضوع به ما گفته شده که عیسی که داره توی این مناطق بشارت میده داره اون کلامی رو که توسط اشعیای نبی گفته شده بود رو محقق میکنه. About the people in Galilee seeing a great light, almost like coming out of death to life. پیامی رو که پیشگویی رو که اشعیای نبی کرده بود در مورد اینکه مردم جلیل که مثل این میمونه که یک نوری رو در تاریکی بودن و الان یک نوری رو میبینن، مثل این بوده که مرده بودن و الان دارن زنده میشن. And the reason was because from this time in this area Jesus started to preach the gospel. دلیل این امر هم به خاطر اینه که از اینجا به بعد عیسی داره توی این منطقه بشارت میده در مورد انجیل. And this is where now he will preach for quite a bit. و فعلا هم یه مدتی همینجا هست و کارهاش رو همینجا انجام میده. But remember, for the past few weeks, Jesus has been accompanied by his disciples. اگر یادتون باشه توی هفته‌های گذشته توی داستان‌هایی که می‌خوندیم عیسی به همراه شاگرداش بوده. We met them back in John chapter 1. که اونها رو از یوحنا باب 1 ملاقاتشون میکنه شاگردای اولش رو. They were with him in Jerusalem, they were preaching, they were baptizing with him. شاگرداش هم توی اورشلیم با عیسی بودن، با هم بشارت میدادن و مردم رو تعمید میدادن. And you'd expect that now he's back in Galilee, where they were all from, they would be with him, helping him and preaching with him. و الان انتظار داریم الان که داره برمیگرده به جلیل که بشارت بده و این کارها رو انجام بده، انتظار داریم که شاگردهاش هم باز اونجا باشن بهش کمک کنن. But they weren't. ولی اونا پیشش نبودن. Now, we're going to leave Matthew and go to Luke for a bit. قراره که فعلا یه وقفه ایجاد کنیم اینجا و بریم اول به لوقا نگاهی بندازیم. Because Matthew and Luke both record the same event but emphasize different aspects of it. چون هم متی و هم لوقا همین داستان رو، همین واقعه رو برای ما نقل کردن ولی هر کدوم اومدن جنبه‌های متفاوتی رو برای ما توضیح دادن. So come to Luke chapter 5. بیاین بریم به لوقا باب 5 صفحه 1338. And in Luke chapter 5 we're going to look at Jesus with these disciples. توی لوقا باب 5 داریم در مورد عیسی و شاگردهاش میخونیم. So first of all, let's read verses 1 to 3 of Luke chapter 5.
لوقا باب 5 هستیم، آیات اول تا 3 رو با هم میخونیم. یک روز که عیسی در کنار دریاچه جنیسارت ایستاده بود و جمعیت از هر سو بر او ازدحام می‌کردند تا کلام خدا را بشنوند، در کنار دریا 2 قایق دید که صیادان از آنها بیرون آمده مشغول شستن تورهایشان بودند. پس بر یکی از آنها که متعلق به شمعون بود سوار شد و از او خواست قایق را اندکی از ساحل دور کند. سپس خود بر قایق نشست و به تعلیم مردم پرداخت. So Jesus, it says, is there one day preaching by the big lake in Galilee. پس میگه که یک روز عیسی کنار دریاچه جلیل به تنهایی خودش اونجا بود و داشته به مردم و اون جمعیتی که دورش بودن بشارت میداده. And there's people crowding around to hear the word of God. یک جمعیت بزرگی از مردم هم دور و برش بودن که میخواستن کلام خدا رو بشنون ازش. And it says he sees these 2 boats and goes towards them. و بعد عیسی 2 قایق رو میبینه. He says the fishermen whose boats they were away, they were washing their nets. و میگه اون 2 قایقی رو که میبینه صاحبان اون قایق و ماهیگیرایی که با اون قایق کار میکردن یه مقدار دورتر داشتن تورهای ماهیگیریشون رو میشستن. And it says one of these boats belongs to Simon, which is Simon Peter. و بعد گفته که یکی از این قایق‌ها متعلق به شمعون بود، همون شمعون پتروس. Now, if we were just reading Luke's gospel, maybe we wouldn't be surprised. اگر فقط انجیل لوقا رو بخونیم، این داستان رو فقط تو این انجیل بخونیم، هیچ جای تعجبی برای ما به وجود نمیاد. Because this is the first time we've come across Simon Peter in Luke's gospel. چون اگر فقط انجیل لوقا رو خونده باشیم، این اولین باره که اسم شمعون پتروس به گوشمون میخوره. But remember, we've been reading John's gospel as well. ولی یادتون باشه که ما انجیل یوحنا رو هم داشتیم میخوندیم با هم. And we know that Peter and his brother Andrew had been with Jesus for months. و یادمون هست که پتروس و برادرش آندریاس برای ماه‌ها با عیسی بودن. They'd been with him, they'd been preaching with him, baptizing with him. با عیسی بودن، در کارهای بشارتی بهش کمک میکردن و مردم رو تعمید میدادن. So why when Jesus is preaching to people, are they just going there fishing and not with Jesus? پس چرا اینجا وقتی عیسی داره به مردم بشارت میده، اینها دنبال کارهای ماهیگیری خودشون هستن و به عیسی تو این کار کمک نمیکنن؟ It appears as if they're not really that heavily involved with Jesus at the moment. به نظر میرسه که در حال حاضر هنوز اونقدری با عیسی یکی نشدن و خودشون رو درگیر کارهای عیسی و کارهای بشارتی نکردن. And Jesus then starts to try and get them back involved. و عیسی هم اینجا حالا میخواد تلاش کنه که اونها رو دوباره برگردونه، کاری کنه که دوباره بیان و توی این کار درگیر بشن و کارهای بشارتی انجام بدن. So he goes to one of these boats and says to Simon, go a little bit back from the shore. پس میره نزدیک یکی از این قایق‌ها، قایقی که متعلق به شمعون بوده و بهش میگه که یه مقدار دورتر بشو از ساحل و از جمعیت. And he sits down in the boat and starts to teach people. و خودش هم میشینه داخل اون قایقی که از جمعیت دور شده و از اونجا به مردم تعلیم میده. Then, verse 4. حالا یه 4 رو میبینیم. چون سخنانش به پایان رسید، به شمعون گفت: قایق را به جای عمیق ببر و تورها را برای صید ماهی در آب افکنید. So he says, look, let's go into the fishing area of the water and start fishing. Put down your nets. پس بعد بهشون میگه که خب بریم حالا یه مقدار جای عمیق‌تر، جایی که معمولاً برای ماهیگیری میرین و تورهاتون رو بندازید توی آب. And let's look what Simon says in verse 5. بیایم ببینیم شمعون تو آیه 5 به عیسی چی میگه. شمعون پاسخ داد: استاد، همه شب رو سخت تلاش کردیم و چیزی نگرفتیم، اما چون تو میگویی تورها را در آب خواهیم افکند. So he seems to disagree. He seems to protest a bit. به نظر میرسه که داره یه جورایی اعتراض میکنه. He's almost saying, I'm the fishing expert, Lord Jesus, you're not. یه جورایی داره میگه که من هستم که با تجربه هستم توی کارهای ماهیگیری، نه تو. You know, we've been fishing all night and we haven't caught anything. Why do you think we're going to now? بهش میگه که تمام شب رو داشتیم ماهی گرفتیم، تلاش میکردیم برای ماهی گرفتن و هیچ چیزی عایدمون نشده. الان چرا باید این کار رو بکنیم؟ And he says though as well, but because you've told me to, I will. و در ادامه میگه که چون که تو به من گفتی این کار رو میکنم، انجام میدم.
So it shows he still respects and will do what his Lord says. پس داره نشون میده که هنوز هم احترام میذاره به حرفی که سرورش و استادش داره بهش میگه. Even though he doesn't completely agree with him. با وجود این که کاملا با نظر 100% با نظر عیسی موافق نیست ولی بازم احترام میذاره. And of course something miraculous happens. و خب در ادامه میبینیم که یک معجزه اتفاق میفته. Verses 6 and 7. آیات 6 و 7. وقتی چنین کردند آنقدر ماهی گرفتند که چیزی نمانده بود تورهایشان پاره شود. از این رو از دوستان خود در قایق دیگر به اشاره خواستند تا به یاریشان آیند. آنها آمدند و هر دو قایق را آنقدر از ماهی پر کردند که چیزی نمانده بود در آب فرو روند. So they caught so many fish, the nets were starting to break. پس انقدر ماهی توی تورشون جمع شده بود که تور داشت پاره میشد. And they have to call the other boats with their business partners to say, help us. و خب مجبور شدن که برای اینکه بتونن تور رو از آب بکشن بیرون قایق دوم رو هم صدا کنن که اونها هم برای کمک بیان. And even then there were too many fish and the boats were starting to sink. و با این حال با اینکه 2 تا قایق بودن انقدر تعداد ماهی زیاد بود که قایق سنگین شده بود و داشت پایین میرفت تو آب. And let's look at Simon's reaction in verse 8. ببینیم حالا عکس‌العمل شمعون تو آیه 8 چی هستش. چون شمعون پتروس این را دید به پاهای عیسی افتاد و گفت ای خداوند از من دور شو زیرا مردی گناهکارم. So Simon Peter seems to be sorry and regretful about something. پس به نظر میرسه که الان شمعون پتروس متاسفه به خاطر یه اتفاقی، به خاطر یه چیزی ناراحته. Almost like he's saying, I don't deserve to be near you, I'm a sinful man. و به نظر میرسه که داره میگه که من شایسته این نیستم که نزدیک تو باشم، من یه آدم گناهکارم. But why would catching a load of fish make him say, I'm very sinful? چرا این حس برش به وجود اومد؟ اینکه این همه ماهی توی تورشون جمع شده بود چه حسی درش به وجود آورده بود که احساس تأسف داشته، احساس ناراحتی داشته باشه؟ He's seen Jesus do miracles before and it just made him believe in him more and he wanted to stay with him. قبلا هم دیده بوده که عیسی معجزه انجام میداده و معجزات رو که میدیده باعث میشده که ایمانش بیشتر بشه و بیشتر بخواد با عیسی باشه. Maybe something different's happening here. شاید اینجا داره یه چیز متفاوتی اتفاق میفته. And there is, because let's just look at verse 9. یه چیز متفاوت هم هست. بیاید با آیه 9 نگاه کنیم. And 10. 9 و 10. چه خود و همراهانش از واقعه صید ماهی شگفت زده بودند. یعقوب و یوحنا پسران زبدی نیز که همکار شمعون بودند همین حال را داشتند. عیسی به شمعون گفت مترس، از این پس مردم را صید خواهی کرد. So now it tells us who Simon's friends were that he called over to help him with the fish. پس الان میفهمیم که اینجا به ما گفته شده که اون دوست شمعون که میاد برای کمک کردن برای اون تور ماهی رو از آب بکشن بیرون کی بوده؟ اسمش گفته شده. And it was James and John. که خب اون 2 نفری که با قایق دیگه میان یعقوب و یوحنا بودن. Now we've met John before as well. در مورد یوحنا قبلا خونده بودیم. He's the disciple who was with Andrew, the first 2 disciples of Jesus in John chapter 1. اگه یادتون باشه در مورد یوحنا باب 1 خونده بودیم که خود یوحنا هم همراه با آندریاس بوده و هر دو شاگردان اولیه عیسی بودن. He'd also been with Jesus preaching in Judea and baptizing. و حتی توی یهودیه و کارهای مربوط به بشارتی و تعمید دادن اونجاها هم حتی یوحنا همراه عیسی بوده. But now he's just away fishing as well and he wasn't with Jesus when Jesus was preaching in Galilee. ولی الان اینجا میبینیم با وجود اینکه تمام اون مدت‌ها با عیسی بوده اینجا توی این موقعیت بشارتی یوحنا رفته بوده دنبال کارهای ماهیگیری خودش رو از عیسی دور بوده. And the simple fact is Jesus didn't need to do this miracle for the people he was teaching on the beach. حقیقت ساده‌ای که اینجا وجود داره اینه که عیسی احتیاجی نداشت که بخواد این معجزه رو برای آدمایی که توی ساحل بودن انجام بده که اونها ایمان بیارن. He did this miracle to teach Peter and James and John and Andrew a lesson. این معجزه رو انجام میده تا یه درسی به پتروس و آندریاس و یوحنا و یعقوب بده. They'd been
fishing the whole night and caught nothing. اگه یادتون باشه اینها داشتن برای تمام شب ماهی میگرفتن، تلاش میکردن ولی هیچ چیزی عایدشون نشده بود. The minute he came along, they caught loads of fish. ولی به محض اینکه عیسی اومد پیششون کلی ماهی نصیبشون شد. He's saying to them, you won't achieve anything without me. پس داره بهشون میگه که بدون من نمیتونین چیزی نصیبتون نمیشه. And he makes them look at their fishing in a new way. و الان کاری میکنه که این کار ماهی گرفتنشون رو به یک روش جدیدی، به یک روش متفاوتی بهش نگاه کنن. He says, look, now you will fish for people. الان بهشون میگه که الان شما قرار ماهی انسانها رو صید کنید به جای ماهی. They were experts at catching fish. That was their job. اونا خب توی کار ماهیگیری خیلی با تجربه بودن. این شغلشون بود. And Jesus says, look, you've been with me. Forget that job. Forget fishing now. و الان عیسی بهشون میگه که شماها با من هستید، بودید و هستید. اون کار ماهیگیریتون رو فراموش کنید. I'll teach you to catch something much more valuable, to catch people, to bring them to me. من بهتون یاد میدم که یه کار با ارزش‌تر انجام بدید. بهتون یاد میدم که مردم رو صید کنید و مردم رو به سمت من بیارید. And this has a real effect, as we can see in verse 11. و حالا آیه 11 رو که بخونیم متوجه میشیم که واقعاً یه تأثیری روشون داشت. پس آنها قایق‌های خود را به ساحل راندند و همه چیز را ترک گفته از پی او روانه شدند. So it emphasizes they pulled their boats up and then they went with him, leaving everything behind. پس داره تاکید میکنه که دیگه قایق‌هاشون رو کشیدن، یه گوشه گذاشتن و دیگه رفتن با عیسی و تمام چیزایی که داشتن رو رها کردن. In other words, beforehand they hadn't. They'd been trying to live two lives. به عبارت دیگه تا قبل از این کار و زندگی خودشون رو رها نکرده بودن. به گونه‌ای دو زندگی داشتن. They'd been with Jesus and they were trying to, they believed in him. با عیسی بودن، به عیسی ایمان داشتن. But they also had another foot in their old life of fishing. ولی خب توی اون زندگی قدیمی خودشون هم بودن و خودشون رو درگیر کارهای قبلی و ماهیگیریشون هم میکردن. And Jesus says, no, if you're coming with me, the old way of life is finished. ولی عیسی بهشون میگه نه، اگر میخواین با من بیاین باید اون راه و روش قبلی زندگیتون رو تموم کنید. Your focus is my mission and bringing people to me. و تمرکزتون باید بر مأموریت من باشه و باید مردم رو به سمت من بیارید. Now let's just quickly go back to Matthew chapter 4. بیاین دوباره برگردیم به متی باب 4. And we can see the same event but from a slightly different angle. که دقیقاً دوباره همین واقعه رو توی متی باب 4 هم میخونیم ولی خب از یه زاویه متفاوتی بهش نگاه میشه. So let's just read verses 18 to 22. آیات 18 تا 22 متی باب 4 رو میخونیم. صفحه 1256. چون عیسی در کنار دریاچه جلیل راه میرفت، دو برادر را دید به نامهای شمعون ملقب به پتروس و برادرش آندریاس که تور به دریا میافکندند، زیرا ماهیگیر بودند. به ایشان گفت از پی من آیید که شما را صیاد مردمان خواهم ساخت. آنان بیدرنگ تورهای خود را وانهادند و از پی او شتافتند. چون به راه خود ادامه داد، دو برادر دیگر یعنی یعقوب پسر زبدی و برادرش یوحنا را دید که با پدرشان زبدی در قایق بودند و تورهای خود را آماده می‌کردند. آنان را نیز فرا خواند. ایشان بیدرنگ قایق و پدر خود را ترک گفتند و از پی او روانه شدند. So we can see it's the same event. پس می‌بینیم دقیقاً دوباره در مورد همون واقعه داره صحبت می‌کنه. But Matthew hasn't put all the details about him, Jesus teaching and getting into the boat and the big lot of fish. ولی متی دیگه در مورد اینکه عیسی داشته به مردم تعلیم میداد و بعد قایق رو میبینه و سوار قایق میشه و اینها رو دیگه توضیح نداده. It doesn't mean that Matthew and Luke are inconsistent or disagree. پس به این معنا نیستش که متی و لوقا مخالف هم هستن و با هم یکی نیستن. But they're emphasizing different aspects of the story for the theme of their gospel. بلکه به این معناست که هر کدوم دارن جوانب متفاوتی از این داستان رو توضیح میدن، جوانبی رو که متناسب هستش با موضوع و تم انجیلشون. But Matthew emphasizes two things that Luke does. ولی خب متی دو تا چیز رو نشون میده و برش تاکید میکنه که تو انجیل لوقا در موردش گفته شده. It emphasizes Jesus saying,
I'll make you fishers of men. این که داره این رو تاکید میکنه که عیسی بهشون میگه که من شما رو صیاد مردمان میکنم. And it emphasizes they left their nets, their boats and their family behind to follow him. و این نکته رو هم تاکید میکنه که اونها هم تورهاشون و قایق‌هاشون و خانواده‌شون رو هم پشت سر گذاشتن، اونها رو رها کردن و با عیسی رفتن. So let's think about all this together now. پس بیاین الان همه اینایی که خوندیم رو با هم بهش دوباره فکر کنیم. From what we can see, all of them had arrived back in Galilee. تا جایی که دیدیم اینها همشون برمیگردن به جلیل و الان توی جلیل هستن. And the disciples had got back involved in their old job again and fishing. و شاگردهای عیسی برگشتن به کارهای خودشون و دوباره خودشون رو درگیر ماهیگیری و اینها کردن. Now there was nothing wrong with that. این قضیه مشکلی نداره. When Jesus had gone to Nazareth, maybe they'd gone to see their family and started helping fishing again. وقتی عیسی رفته بود به ناصره، شاید اینها هم رفتن پیش خانواده‌های خودشون که به اونها سر بزنن و حالا شروع کردن دوباره به ماهی گرفتن. But now Jesus is back in Capernaum preaching the gospel. ولی الان عیسی برگشته تو کفرناهم و داره انجیل رو بشارت میده. And they're still just fishing. They're not with Jesus helping to preach. و اونها هنوز درگیر ماهی گرفتنشون هستن. دیگه پیش عیسی نیستن که بهش تو این کار کمک کنن. So this story is showing us that Jesus goes to get them back. پس این داستان به ما نشون میده که عیسی میخواد اونها رو دوباره برگردونه. He doesn't do it in a very hard way. نمیاد این رو خیلی سرسختانه این کار رو انجام بده. He doesn't go to them and shout and say, I'm preaching here, why aren't you helping me? داد نمیزنه سرشون بگه که من دارم بشارت میدم شما چرا پیش من نیستی. He gently reminds them of everything he is. با ملایمت و با آرامش میاد براشون توضیح میده و بهشون یادآوری میکنه که خودش کی هستش. He doesn't need to tell them off or shout at them. نیازی نداره که عیسی بخواد عصبانی بشه و سرشون داد بزنه. The minute he reminds them of who he is and what he's about, به محض اینکه عیسی فقط بهشون یادآوری کنه که عیسی خودش کی هستش و برای چی اینجا هست. they're all sorry and Peter say, I'm sorry, I'm a sinful man. I know I shouldn't have got involved in this. بلافاصله اونها هم متاسف میشن وقتی بفهمن این قضیه رو دوباره و اظهار تأسف میکنن و دوباره برمیگردن به عیسی. And Jesus reassures him, says, don't worry, just come with me and I'll give you something more important and better to do. عیسی بهشون اطمینان میده و بهشون میگه که نگران این نباشین. بیاین با من به شماها کار بهتری برای انجام دادن بهتون محول میکنم. And because of this, they leave everything and go with him. به خاطر همین حرف عیسی هم اونها همه چیز رو رها میکنن و با عیسی میرن. This isn't telling us that we can't have jobs and work. این موضوع به این معنی نیستش که ما نمیتونیم کار خودمون رو داشته باشیم، شغل داشته باشیم. Jesus is not here. We are not going around with him around Israel preaching like the disciples. چون الان که عیسی اینجا پیش ما نیست که بتونیم مثل شاگردهای عیسی ما هم باهاش بریم جاهای مختلف رو بشارت بدیم. It was a very special time and that was their full time for those 3.5 years with Jesus. این داستانی که خوندیم در مورد اون زمان خاص، اون 3.5 سال خاصی که شاگردها با عیسی بودن و بشارت میدادن. Christians today need jobs. They need to earn money. مسیحی‌ها امروزه به شغل احتیاج دارن، نیاز دارن که از یک جایی کسب درآمد کنن. So it's not saying leave your jobs. That's not what it's saying. پس این داستان به ما این رو نمیگه که شغلتون و کارتون رو ول کنید. What it's showing is our main focus should be Jesus, not other things we do in our life. بلکه داره به ما این رو میگه که باید تمرکز اصلیمون بر عیسی باشه، نه بر کارها و چیزهای دیگه در زندگی. The disciples had got too involved with these old things and they weren't focusing on Jesus' mission. شاگردای مسیح انقدر رو کارهای دیگه تمرکز داشته بودن که عیسی رو فراموش کرده بودن، توی این ماموریت پیش عیسی نبودن. We have jobs and we earn money. ما هممون شغل داریم و هممون از یک راهی کسب درآمد میکنیم. But that's not our life. ولی زندگیمون فقط کار و این پول درآوردن نیست. A job is something we have to earn money to eat and to support family. کار یه چیزیه که مجبوریم داشته باشیم، مجبوریم کار کنیم، پول در بیاریم و از خانواده‌مون حمایت کنیم.
but it's not our main focus. ولی تمرکز اصلی ما نیست. Our main focus is Jesus. تمرکز اصلی ماها عیسی مسیحه. We may have hobbies and things we do for play, things we enjoy doing, sports or something like that. ممکنه یه سری عادت‌ها، یه سری چیزهایی باشه که دوست داشته باشیم و عادت داشته باشیم انجام بدیم، یه سری ورزش‌های خاص یا کارهای دیگه. And that's good, there's nothing wrong with that. اینها هم خوبه و هیچ مشکلی با این قضیه وجود نداره. But they shouldn't ever take our focus away from our main mission, which is Jesus and preaching. ولی نباید چیزهای دیگه انقدر پررنگ بشن تو زندگی که تمرکز ما رو از عیسی و بشارت و ماموریتی که داریم دور کنه. So the lesson is, our focus should always be on Jesus. پس درسی که میگیریم اینه که همیشه باید به عیسی مسیح تمرکز کنیم. But let's think what this teaches us about Jesus. حالا ببین یه چیزی هم که در مورد عیسی به ما یاد میده این بخش رو با هم در موردش حرف بزنیم. Because sometimes our focus will start to slip. Maybe we'll concentrate on our job more. چون بعضی وقتها تو زندگی پیش میاد که حواسمون از عیسی پرت بشه و بیشتر رو کارمون تمرکز کنیم. Maybe we'll get so involved with things we enjoy doing in our life that our focus on preaching and the gospel starts to slip a bit. بعضی وقتا پیش میاد که یه سری چیزها توی زندگی اینقدر برامون جالبن که بیشتر ما رو جلب میکنن و باعث میشه که یه مقدار از عیسی دور بشیم. Jesus doesn't come and shout at us and get angry at us. چیزی که یاد میگیریم اینجا اینه که عیسی نمیاد سر ما داد بزنه و با عصبانیت بهمون بگه که کارمون اشتباهه. But he comes and says, look, is that really as good as me and what you're doing with me? ولی به ما میگه که آیا واقعا این کاری که الان داری انجام میدی به خوبی منه و به خوبی کاری که با من میتونی انجام بدی هستش؟ Isn't it more important to fish for men, to bring people to me? آیا واقعا مهمتر از اینه که بخوای مردم رو شکار کنی و مردم رو به سمت من بیاری؟ Come on, forget those things and focus on my mission. اون چیزها رو فراموش کن، برگرد و تمرکز رو بذار بر ماموریت من. Again, we can see how loving and kind he was to his 12 disciples. پس میبینیم که چقدر نسبت به 12 شاگردش عیسی مهربون بوده. It shows us he doesn't force people to follow him. He says, look, come on, I'll show you a great way of life. و نشون میده که عیسی اونها رو مجبور نمیکرده که این کار رو انجام بدن، بلکه فقط بهشون میگفته که من یک راه فوق‌العاده برای زندگی و اینها رو بهتون نشون میدم. Again, we say it every video. که یه چیزی هم هستش که تو همه ویدیوها ما میگیم. But what an amazing Lord we have. همیشه میگیم که چقدر عیسی، چقدر این سرورمون فوق‌العاده است. Who's kind and encouraging and says, come on, I've got something so much better for you. انقدر مهربون و ما رو تشویق میکنه و به ما میگه که یه چیز خیلی بهتر برای تو دارم. And so let's follow our kind and encouraging Lord. پس بیاین این استادمون، این سرور مهربانمون رو که ما رو تشویق میکنن رو دنبال کنیم. And let's focus ourselves on his mission and preaching. و بیاین بر عیسی مسیح و مأموریت اون و بشارت دادن هامون تمرکز کنیم. Thank you very much. ممنونیم.